پدر یعنی تپش در قلب خانه، پدر یعنی تسلط بر زمانه، پدر احساس خوب تکیه بر کوه، پدر یعنی تسلی وقت اندوه. به نام خدا. سلام دوستان عزیز، تبریک میگم روز پدر و روز مرد رو به همه همراهانی که در پیجمون هستن. امیدوارم که روزها و شبهای خوبی رو داشته باشین. میخوایم امروز براتون در مورد نقش پدر توی تربیت فرزند صحبت بکنیم. نقشایی که پدر میتونه داشته باشه اینه که باید آرامش مادر رو فراهم بکنه، آرامش محیط خونه رو فراهم بکنه، به اعضای خانه و خانواده کمک بکنه که ایفای نقش خودشون رو داشته باشن و بهشون آموزش درست بده، توجه کنه به اعضای خانواده توی سختی ها و باهاشون وقت بگذرونه، نیازهای اساسی خانواده رو تأمین کنه، نظم ایجاد کنه توی خونه و خانواده، شناخت توانایی‌های فرزند خودش رو داشته باشه و بهش کمک کنه که بهتر پیشرفت کنه. ارتباط سالم رو به فرزندانش آموزش بده. اعتماد به نفس اونا رو افزایش بده و بهشون یاد بده که اگه تو زندگیشون یه مشکلی یا استرسی داشتن چجوری باهاش مقابله کنن. متشکرم از همراهیتون. نسترن نقوی هستم، روانشناس بالینی.